درود دوستای خوبم، هنگامه هستم با آشپزخونه من خوش اومدید. امیدوارم کلی حالتون خوب باشه دوستان. امروز اومدم کنار همدیگه خورشت مرغ مازندرانی درست کنیم. این خورش یه خورشت مجلسی هستش که مازندرانی‌ها اصولا وقتی که مهمون دارن کنار غذاهای دیگه ازش استفاده میکنن. مثلا فسنجون درست میکنن، این خورشت هم کنارش هستش. یه خورشت خوشمزه است، به یه شیوه حالا متفاوت شاید بگیم درست میشه، ولی فوق العاده خوشمزه است. تا آخر ویدیو کنار من باشید با همین خورشت خوشمزه رو درست کنیم. برای درست کردن خورشتمون اول از همه تکه‌های مرغی که لازم دارید، هر چند نفری که هستید به تعداد خودتون تکه‌های مرغتون رو بذارید توی قابلمه مناسب، روش آب جوش بریزید. انقدر آب جوش بریزید تا کامل روی مرغ‌ها رو بگیره، چون قراره که خورشتمون آبدار باشه. یعنی ما آب مرغ رو توی این خورشت نیاز داریم. برای مزه‌دار کردن مرغ پیاز، سیر، فلفل و یه برش هم لیمو استفاده می‌کنیم. ادویجات هم رو بهش اضافه میکنم: نمک، فلفل سیاه و قرمز، مجموعاً یه قاشق چای خوری، یه قاشق چای خوری هم زردچوبه، نصف قاشق چای خوری هم پودر تخم گشنیز. همه رو میریزیم، یه کوچولو همش میزنم، درشو میذارم مرغم بپزه. حتما وسط کار کف روی مرغ رو هم بگیرید دوستان. ببینید دوستان، مرغام پخت آماده شد. من نگاه کنید، مرغاشو جدا کردم. آب مرغ رو هم از صافی رد کنید، بذارید کنار. حالا میریم تو بخش بعدی خورشتمون. اندازه 2 تا 3 قاشق غذاخوری روغن مایع میریزیم توی قابلمه مورد نظرمون. اندازه 1 قاشق غذاخوری هم کره. اجازه بدید کره آب بشه. یه دونه پیاز کوچیک رو با رنده درشت رنده کردم، میریزم توی روغن، تفتش میدم. حواستون باشه چون پیازمون رنده شده از زود تفت میخوره و میسوزه. نگاه کنید پیازمون که سبک شد، اندازه 9 قاشق چای خوری بهش زردچوبه اضافه میکنم. حالا اینجا من یه توضیح بدم در مورد خورشتمون. نگاه کنید دوستان، من اینجا آلو دارم. آلوهایی که داریم به تعداد هر نفر، شما هر چند نفر که هستید میخواید آماده کنید، 6 تا 7 آلو اینجا آماده دارم. با آب سرد شستمشون، قبلش خیس گذاشتم، آماده شون کردم اینجا. حالا پیازم که تفت خورد، آلوها رو توی قابلمه به پیاز اضافه میکنم. آلوها رو که اضافه کردم حدود 2 تا 3 دقیقه تفتشون میدم. نگاه کنید بعد از اینکه آلوها رو تفت دادم، بهش 2 تا قاشق غذاخوری رب گوجه اضافه میکنم. رب گوجه هم تفت میدم تا حدی که خامیش کامل گرفته بشه و رنگ رب به روغنمون در بیاد کامل. نگاه کنید ربمونم که تفت دادم، حالا آب مرغی که داشتم رو بهش اضافه میکنم. نگاه کنید بعد از اینکه رب توش حل شد، حالا دیگه در قابلمه رو میبندم، اجازه میدم به جوش بیاد و با حرارت خیلی کم نیم ساعت بپزه تا موقعی که آلوامون نرم بشه، کامل رو بپزه و خورشتمون جا بیفته. این میشه آب خورشتمون. خب دوستان، تا موقعی که آب خورشتمون بخواد آماده بشه، اینجا توی مایتابه یه مقدار کره و روغن مایع رو من ریختم. حالا تکه‌های مرغی که دارم رو توی روغن سرخ میکنم، 2 تا طرفش رو. نگاه کنید دوستان، آب خورش باید اینقدر غلیظ باشه، یعنی این خورش باید کامل غلظت داشته باشه. حالا آخرای خورشتم هستش، من اندازه 1 دونه آب لیمو ترش تازه رو اضافه میکنم بهش. 2 تا 3 تا قاشق غذاخوری بهش زعفران دم کرده اضافه میکنم. بعد دیگه 2-3 دقیقه دیگه آب خورشتم رو حرارتش رو خاموش میکنم و آماده است. خب دوستان بفرمایید، اینم نتیجه کار. آماده شد غذامون. به سلیقه خودتون میتونید سروش کنید، میتونید خورشش کامل جدا بذارید، مرغ جدا بذارید، میتونید به این شکل سروش کنید.
کاملا سلیقه‌ای هستش. مرسی که امروز هم کنار من بودید، تا آخر ویدیو همراهیم کردید. ویدیو لایکش کنید، با دوستای خودتون به اشتراک بذارید. این خورشت مرغ مازندرانی رو هم بهتون توصیه میکنم که حتما درست کنید. گفتم دوستان این خورش با گوشت اردک درست میشه، من با گوشت مرغ درستش کردم این خورش رو. بعد دیگه اگه نکته‌ای در مورد خورشت یادم رفته باشه که بهتون بگم، حتما توی دیسکریپشن براتون مینویسم. سابسکرایب بکنم یادتون نره. اسم منم هنگام است و ویدیو بعدم همدیگه رو میبینیم.